أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ایده الله تعالی به نصر العزیز. پس از تلاوت شهادتین و اجتیازه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند. در ادامه ذکر خیر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه جنگ یمامه را عنوان می کردم. در این راستا مطالب دیگر این گونه بیان شده است که حضرت ابو سعید خدری تعریف میکنند که از عباد بن بشر شنیدم که گفت: ای ابو سعید، زمانی که از بزاق فارغ شدیم همان شب در رویا دیدم که گویی آسمان برای من شکافته و سپس بسته شده است و مراد از آن شهادت است. ابو سعید میگوید که در پاسخ به او گفتم که انشاءالله هر چه خیر است. اتفاق میافتد. میگوید در روز جنگ یمامه وی را نگاه میکردم، داشت به صدای بلند انصار را صدا میزد و میگفت به سوی ما بیایید. آنگاه 400 نفر بازگشتند. برا بن مالک و ابو دجانه و عباد بن بشر جلوتر از همه بودند تا اینکه همگی به دروازه باغ رسیدند. من عباد بن بشر راز پس از شهادتش دیدم. روی صورتش بسیار زیاد ضربه های شمشیر بود و ای را از روی یک علامت بدنش شناختم. سپس از حضرت ام عماره یاد می شود. ام عماره در تاریخ اسلام یکی از زنان صحابی پیامبر و بسیار شجاع بود. نامش نصیبه دختر کعب بود و در غزوه احد شرکت کرده و شجاعانه جنگیده بود. مادامی که مسلمانان پیروز بودند و این سربازان را آب میداد، اما هنگامی که شکست خوردند بلا فاصله نزد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمده و برای جنگیدن آماده شد. هرگاه کفار به سوی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می آمدند وی با تیر و شمشیر جلویشان قرار می گرفت و می جنگید. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بعداً فرمودند که در روز احد من وی را به چپ و راست خود در حال جنگیدن دیدم. چون ابن کمی به نزدیک حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید، ام عماره شتاف و مانع شد. در نتیجه ضربه شدید ابن کمی کتف حضرت ام عماره به شدت زخمی شد. حضرت ام عماره هم به او حمله کرد، اما او دو زره پوشیده بود، لذا ضربش هیچ آسیبی به ابن کمی نرسید. به هر حال این مقام حضرت ام عماره در تاریخ است و ای تعریف میکند که پسرش عبدالله مسیلمه کذاب را کشته بود. آن روز حضرت ام عماره شخصا نیز به جنگ یمامه رفته بود و در اثنای جنگ یک بازویش قطع شد و این دلیل شرکت چه خود در این جنگ آن تعریف کند که پسرش حبیب بن زید به همراه حضرت عمرو بن عاص در عمان بود. هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درگذشتند و
خبر وفاتشان به آنجا رسید. حضرت عمر به همراه یاران خود از آنجا راه افتادند تا به مدینه باز کردند، ولی در مسیر بازگشت حبیب بن زید و عبدالله بن وهب با مسیلمه برخورد کردند. حضرت عمرو بن عاص از اینها کمی جلوتر رفته بود. حبیب و عبدالله چون کمی عقب‌تر بودند، لذا مسیلمه این هر دو نفر را دستگیر کرد و پرسید: آیا شهادت می دهید که من پیامبر خدایم؟ عبدالله بن وهب گفت: اری. مسیلمه دستور داد که اینان را با زنجیر آهنی ببندید و وی به اعترافش باور نکرد و گفت شاید به خاطر نجات جان خود اینطور گفته باشد. به هر حال سپس از حبیب بن زید پرسید: آیا شهادت می دهید که من پیامبر خدایم؟ وی پاسخ داد که من نمیتوانم بشنوم. وی باز پرسید: آیا شهادت می دهید که که محمد پیامبر خدایند؟ حبیب در پاسخ گفت: اری. آنگاه حضرت حبیب را طبق دستور مسیلمه تکه تکه کردند و هر بار که مسیلمه از او پرسید که آیا شهادت می دهید که من پیامبر خدایم، می گفت نمیتوانم بشنوم. و وقتی مسیلمه می گفت که آیا شهادت می دهید که محمد صلی الله علیه وسلم پیامبر خدایند، می گفت بله، همین طور است. مسیلمه پس از هر بار سوالی که از اعضایش را قطع می کرد، دستها و کتفهایش را از مفاصل آن قطع می کرد، پاها را تا زانو قطع نمود و سپس سوزاند. در اثنای تمام این شکنجه حضرت حبیب حرف خود را پس نگرفت و مسیلمه هم از شکنجه دست نکشید تا اینکه حضرت حبیب در آتش شهید شد. به روایت دیگر، هنگامی که حضرت حبیب با نامه نزد مسیلمه رفت، آنگاه وی اعضای حضرت حبیب را یکی پس از دیگری قطع نمود و سپس به آتش افکند. وقتی به حضرت عماره خبر شهادت پسرش رسید، سوگند کرد که شخصا به مصاف مسیلمه کذاب برود و او را بکشد و یا در راه خدا به شهادت رسد. چون حضرت خالد بن ولید لشکری برای یمامه آماده کرد، عماره در خدمت حضرت ابوبکر صدیق حاضر شد و اجازه خواست که در جنگ شرکت کند. حضرت ابوبکر فرمود: برای زنی همچون شما هیچ چیزی نمیتواند مانع شرکت در جنگ شود. به نام خدا بروید. در این جنگ که پسر دیگرش عبدالله هم شرکت کرده بود و تعریف میکند که حضرت عماره تعریف کرد که زمانی که به یمامه رسیدیم، جنگ شدیدی در گرفت. انصار برای کمک فریاد زدند و مسلمانان به کمکشان شتافتند. زمانی که جلوی باغ رسیدیم، آنجا شلوغ شده بود. دشمنان نما در باغ بودند. ما هم به زور وارد باغ شدیم و مدتی با آنها جنگیدیم و باید گفت که به خدا قسم آنان با تمام نیروی خویش از خود محافظت می‌کردند. من قصد مسیلمه کردم تا وی را پیدا کنم. من با خدا عهد بسته بودم که اگر وی را ببینم زنده نمیگذارم و او را میکشم یا خودم کشته میشوم. مردم با همدیگر در حال جنگ بودند و آنچنان صدای شمشیرها زیاد بودند که گویی هیچ صدای غیر از صدای ضربه شمشیر خود شنیده نمیشد، تا اینکه من دشمن خدا را دیدم و به او حمله نمودم. مردی جلویم آمد و به من حمله کرد و دستم را قطع کرد. به خدا قسم من هرگز در آنجا هدف خود متردد نشدم و هدفم این بود که هر طور شده به این آدم پس برسم. مسیلمه روی زمین افتاده بود و پسرم عبدالله از آنجا حضور داشت و مسیلمه را کشته بود. در روایتی این هم گفته شده است که حضرت عماره تعریف میکند که آنگاه پسرم با پارچه خود شمشیر خود را تمیز میکرد. از او پرسیدم: آیا تو مسیلمه را کشته؟ گفت بله مادر. آنگاه در بارگاه الهی سجده شکر به جای آوردم که خدا دشمن را از ریشه کنده است. زمانی که جنگ به پایان رسید و من به خانه بازگشتم، حضرت خالد بن ولید طبیبی عرب را نزدم آورد. وی با روغن جوشان مرا درمان کرد. به خدا قسم این درمان از بریده شدن دستم هم رنج آورتر بود.
حضرت خالد بسیار زیاد مراقب ما بود و به نیکو رفتار داشت. حق من را همواره رعایت میکرد و وصیت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در حق ما اجرا می‌نمود. عباد میگوید که من پرسیدم مادر بزرگ آیا در جنگ یمامه تعداد زخمی ها بسیار زیاد بود؟ در پاسخ گفت اری پسرم دشمن خدا کشته شد ولی تقریبا همه مسلمانان هم زخمی بودند. من هر دو برادر خود را به حدی زخمی دیدم که هیچ علامت حیات در آنها وجود نداشت. بعد از جنگ مردم 15 روز در یمامه ماندن و به سبب زخمی بودن تعداد بسیار کمی از انصار و مهاجران به همراه حضرت خالد نماز می‌خواندند. می افزاید به خوبی می‌دانم که بناطی آن روز خوب آزموده شدند. عدی بن حاتم را شنیدم که میگفت صبر کنید پدر و مادرم فدایتان باد و پسرم زید آن روز بسیار شجاعانه جنگید. در روایت این هم نقل شده است که حضرت ام عماره در روز جنگ یمامه زخمی شد و 11 زخم از شمشیر و نیزه برداشت و یک دستش هم بریده شد. حضرت ابوبکر به عیادتش می آمد. کعب بن عجره هم آن روز بسیار زیاد جنگید ولی آن روز مسلمانان بد شکست خوردن و وقتی مردم در حال فرار بخش آخر لشکر را هم پشت سر گذاشتند. کعب به صدای بلند گفت ای انصار خدا به کمک پیامبر بیایید و در حال گفتن این به محکم بن طفیل رسید. محکم به او حمله کرد و دست چپش را قطع کرد. به خدا با وجود آن کعب اصلا نترسید و با دست راست شمشیر میزد و در حالی که از دست چپش خون جاری بود تا اینکه به باغ رسید و وارد آن شد. حاجب بن زید با صدا کردن قبیله اوس گفت ای اشعل. آنگاه ثابت گفت ای انصار زیرا آنان لشکر ما و شمایند. آنگاه وی فریاد زد ای انصار تا اینکه بنو حنیفه به آنها حمله نمودند. مردم پراکنده شدند و دو دشمن را کشت و خود هم به شهادت رسید. حال به جایش امیر بن اوس آمد. دشمنان به او نیز حمله نمودند و وی هم شهید گشت. سپس درباره ابو عقیل نقل می شود که وی با انصار هم پیمان بود و در روز جنگ یمامه اول از همه به جنگ رفت و تیری به او اصابت کرد که از کتفش وارد شده و به قلبش رسید. وی آن تیر را بیرون کشید ولی به سبب این زخم ضعیف شد. وی معن بن عدی را شنید که می گفت ای انصار برای حمله به دشمن باز کردید. امر تعریف می کند که ابو عقیل برای رفتن به سوی مردم به خود بلند شد. پرسیدم ابو عقیل کجا می روید؟ شما بسیار ضعیف شده اید، نمی توانید بجنگید. وی در پاسخ گفت کسی که فریاد زده است اسم من هم برده است. عرض کردم وی فقط نام انصار خوانده است و منظورش زخمی ها نیستند. ابو عقیل در پاسخ گفت من از انصارم و به طور حتم به صدایش لبیک میگویم هرچند دیگران ضعف نشان دهند. ابن عمر تعریف میکند که ابو عقیل با زحمت بلند شد و به دست راست خود شمشیر گرفت و فریاد زد ای انصار همچون روز یوم حنین باز کردید و حمله کنید. همگی جمع شدند و جلوی دشمن سینه سپر شدند و کفار را مجبور کردند که به باغ فرار کنند. در درون باغ هم جنگ شدیدی روی داد و ابو عقیل را دیدم که دست زخمیش از کتفش بریده شد و به زمین افتاد و روی هم رفته 14 زخم برداشت و در اثر آن شهید گشت. ابن عمر میگوید که من پیش ابو عقیل اومدم و دیدم که وی روی زمین افتاده بود و آخرین نفس ها می کشید. وقتی گفتم ای ابو عقیل، وی به صدای لرزان گفت لبیک و پرسید چه کسی شکست خورده است. به صدای بلند گفتم مجدی دشمن خدا و مسیلمه
کشته شده است. وی الحمدلله گفت و انگشت خود را به سوی آسمان برد و جان داد. ابن عمر میگوید که من تمام این واقعی را برای پدرم حضرت عمر تعریف کردم. ایشان گفت خدا بیامرزدش. همیشه آرزوی شهادت را داشت و تا جایی که من خبر دارم وی از اصحاب ابتدایی و برگزیده حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. مجاع بن مراره سردار بنو حنیفه بود. ذکرش قبلا هم بیان شده است. وی روزی از من بن عدی یاد کرد که وی در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به سبب آن رفاقت که ما با هم داشتیم نزدم می آمد. مجاع می گوید که وقتی وی پس از پایان جنگ یمامه به صورت هیئت نزد حضرت ابوبکر آمد، آنگاه حضرت ابوبکر به همراه یاران خود به در حال زیارت از قبور شهدا بود. من هم به همراه حضرت ابوبکر بودم. حضرت و یارانش به قبور 70 صحابی رفتن. آن زمان در خدمت آن است حضرت عرض کردم ای خلیفه رسول، من از اصحاب شرکت داشته در جنگ یمامه هیچ کسی را پایدارتر و ثابت قدم تر در مقابل حمله های شمشیر ندیدم و همینطور ندیدم که بیش از آنها کسی به شدت حمله کند. من در میانشان مردی را دیدم که با من رفیق بود، خدا به او رحم کند. حضرت ابوبکر متوجه شد و فرمود منظورت من بن عدی است؟ عرض کردم بله. حضرت ابوبکر از رفاقت من و او خبر داشت. پس فرمود خدا به او رحم کند، از مردی صالح یاد کرده اید. عرض کردم ای خلیفه رسول، من الان هم از چشم تصور وی را می بینم. من در اردوی خالد بن ولید بسته شده بودم که پاهای مسلمانان در جنگ سست شد و مسلمانان چنان به شدت ضعیف شدند که فکر کردم که شاید دیگر مسلمانان نتوانند مقاومت کنند و از این وضع ناراحت شدم. حضرت ابوبکر فرمود واقعا از آن وضع ناراحت شده بودید. در حقیقت وی راه ارتداد را در پیش گرفته بود و به همین خاطر وی را بسته بودند. به هر حال می گوید که به خدا سوگند از این وضع به شدت ناراحت شدم. حضرت ابوبکر فرمود پس من خدا را حمد و ستایش می گویم. مجاع می گوید که من معن بن عدی را دیدم که وی روی سر پارچه سرخ بسته و بازگشت و شروع به حمله کرد. وی شمشیر را روی کتف خود گذاشته بود و از آن خون می چکید و به صدای بلند فریاد می زد ای انصار با قدرت تمام حمله کنید. مجاهد تعریف کند که انصار بازگشتند و آنچنان به شدت حمله نمودند که دشمن را وادار به عقب کردند. من به همراه خالد بن ولید سرکشی می کردم و کشته شدگان بنو حنیفه را هم می شناختم و هم شهید شدگان انصار را نیز می دیدم که روی زمین افتاده بودند. حضرت ابوبکر از شنیدن این حرف هم به گریه افتاد و آنقدر گریست که ریشش از اشک‌ها خیس شد. از ابو سعید خدری روایت نقل شده است که به هنگام ظهر وارد باغ شدم و از آنجا جنگ به شدت جریان داشت. حضرت خالد بن ولید به مؤذن دستور اذان داد و او به بالای دیوار باغ اذان گفت. مردم به سبب جنگ مضطرب بودند تا اینکه پس از عصر جنگ به پایان رسید. آنگاه خالد نماز ظهر و عصر اقامه نمود. سپس وی افرادی را که در حین جنگ آب می‌دادند به سوی مقتولان فرستاد. منم به همراهشان شروع به سرکشی کردم. از نزدیک که ابو وکیل که رد شدم دیدم وی پونده و زخم داشته بود. وی از من آب چلبید، به او آب دادم. آنگاه تمام زخم‌هایش آب جاری شد و وی به شهادت رسید. من از نزدیک بشر بن عبدالله رد شدم. وی در جای خود نشسته بود. وی نیز از من آب خواست، به او آب دادم. پس از آن او هم شهید شد.
از محمود بن لبید روایت نقل شده است که هنگامی که حضرت خالد اهل یمامه را کشت، مسلمانان هم در این جنگ به تعداد بسیار زیاد شهید شدند، تا اینکه حد که اغلب صحابه پیامبر هم شهید شدند و کسانی که زنده مانده بودند به شدت زخمی بودند. زمانی که به حضرت خالد خبر قتل مسیلمه داده شد، مجاعه را بسته شده با زنجیر آوردند تا مسیلمه را شناسایی کند. وی در میان جنازه ها نگاه کرده اما مسیلمه را پیدا نکرده. سپس وارد باغ شد. آنجا جنازه یک فرد قد کوتاه با رنگ زرد و بینی بزرگ را دید. آنجا مجاهد گفت این مسیلمه است که از شرش خلاص شده اید. حضرت خالد گفت این است آن مرد که شما را به این بحث انداخته است. مجاهد به اسارت گرفته شد چون نماینده و سردار بنو حنیفه بود. به این دلیل می‌خواهد آنها را نجات داد. بیشتر مردمان جانهای خود را باخته بودند، اما او برای نجات دادن به کسانی که در قلعه مسئول شده بودند یک نیرنگ زد و با حضرت خالد بن ولید پیمان نامه صلح را بست. او به حضرت خالد بن ولید گفت شتابکاران با قصد مبارزه به تو راه افتاده بودند در حالی که قلعه ها هنوز مملو از مبارزان هستند. حضرت خالد گفت وی بر تو داری چه حرف میزنی؟ مجاهد گفت به خدا سوگند هرچی گویم رک و راست میگویم، پس بیا و از طرف قومم با من صلح کن. حضور انور میفرمایند مجاهد به قصد نیرنگ و خدعه این حرف را زد و از رخداد آینده این امر نیز آشکار خواهد شد. حضرت خالد در این جنگ در تعداد خیلی زیاد تلفات جانی مسلمانان را دیده بود و در نظر داشتن این امر او مناسب دانست که اکنون رئیس بنو حنیفه یا یاغی اصلی همراه با جنگ جویان خود کشته شده است. پس دیگر نباید مسلمانان تلفات جانی ببینند و به این سبب حضرت خالد برای برقراری صلح و آرامش رضایت داد. بعد از تضمین صلح از طرف خالد، مجاهد گفت که من باید به سوی افراد خود بروم و با آنها مشاورت کنم. مجاهد عازم قلعه شد در حالی که خوب می دانست که در قلعه ها جز زنها، بچه ها، بزرگسالان و ضعیفان کسی دیگر وجود نداشت. او به آنها زره ها را پوشاند و به زنان گفت که قبل از اینکه برگردم باید بالای دیوارها بپرید. بعد از این پیش حضرت خالد آمد و بهش گفت که آنان شرایط که صلحنامه را قبول نمی دارند. هنگامی که حضرت خالد بر قلعه ها نگاه انداخت آنها را مملو از مردم یافت. چون مجاهد آنجا زنان زره پوش را نشانده بود. در نتیجه این جنگ مسلمانان تلفات زیادی را تحمل کرده بودند و جنگ ستیز نیز طول کشیده بود و مسلمانان آرزو داشتند که با کسب پیروزی از اینجا برگردند، چون آنها در مورد وضعیت آینده بی خبر بودند. پس حضرت خالد در شرایط آسانتر، یعنی در عوض اصل سیم و زر و نیمه اسیران پیمان صلح را بستند. این نیز میگویند که در عوض 1/4 صلح کرده بودند. وقتی دربهای دیجها باز شدند آنجا جز زنها، بچه ها و اضافه هیچ کس وجود نداشت. آن موقع حضرت خالد گفت وی بر تو ای مجاهد تو به من گول زده ای؟ مجاهد گفت که این افراد قوم من هستند و نجات دادنشان وظیفه من است. جز این چه توانستم میکردم؟ بعد از این حضرت ابوبکر توسط نامه به حضرت خالد این دستور داد که هر بالغ باید کشته شود. اما این نامه بعد از برقراری پیمان صلح بهش رسید. به این دلیل او از پیمان خود نگذشت و آنها را امان داد. سپس حضرت خالد بن ولید بابت وضعیت مسلمانان و توافق نامه صلح به طرف حضرت ابوبکر نامه‌ای را نوشت. حضرت ابوبکر با خواندن آن نامه مطمئن و خرسند شدند. بعد از توافق نامه صلح حضرت خالد راجع به قلعه ها دستور داد
دستور داد و تعدادی از افراد آنجا برگماشته شدند و جای سوگند خورد که در عوض چیزهایی که میان ما صلح برقرار شد نخواهیم نمود و هر کی سراغ چیزی پوشیده را داشته باشد خبر آن به حضرت خالد رسانده می شود. سپس درهای دیگر باز شدند و مقدار زیادی سلح و درهم و دینار گیرشان آمد. خالد آن را جدا جدا گرد آورد و علاوه بر این زره هایشان را جمع آوری کردند و اسیران را بیرون آوردند و آنها را در دو قسمت توزیع نمودند. سپس قرعه کشی مال غنیمت کردند و زره و غلال و زنجیر و سیم و زر را وزن کردند و خمس را نیز اختصاص دادند. 1/4 خمس را میان مردم توزیع دادند. 2 قسمت برای سواران، 1 قسمت برای صاحب اسب تعیین نمودند و از این قسمت ها نیز خمس را برگرفتند و به خدمت حضرت ابوبکر رضی الله عنه فرستادند. از این پس بنو حنیفه با قصد بیعت و ابراز عدم تعلق از نبوت مسیلمه گرد آمدند. همهشان پیش حضرت خالد آورده شدند. آنان به اسلام گرویدند و بار دیگر اعلام اسلام آوردن خود را کردند. حضرت خالد یک هیئتشان را به مدینه در خدمت حضرت ابوبکر رضی الله عنه فرستاد. هنگامی آنها در خدمت حضرت ابوبکر رسیدند، حضرت ابوبکر متعجب شده به آنها گفت که شما چطور در دام مسیلمه افتاده گمراه شده بودید؟ در پاسخ آنها گفتند که ای خلیفه رسول، تو از حال و روز ما به خوبی آگاه هستی. مسیلمه نتوانست بحری را برد و نقشبندان و قوم او ازش سودی را بردند. یک رویای حضرت ابوبکر صدیق نقل شده است وقتی حضرت ابوبکر حضرت خالد را به سوی یمامه گسیل داد، رویایی را دید که در خدمت وی خرماهای روستایی جای حجر آورده شدند. او یکی از آن خرماها را خورد، اما به جای خرما آن هسته‌ای بود که در شکل خرما در آمده بود. او مدتی آن را جوید، سپس انداخت. او تعبیر این خواب را اینطور تعریف کرد که خالد با اهالی یمامه به شدت می جنگید و به حتم خدا او را پیروز می گرداند. حضرت ابوبکر به شدت خبرهای یمامه را انتظار می فرمود و همین که پیکی از طرف خالد می رسید ازش خبرها را دریافت می کرد. روزی حضرت ابوبکر هنگام گرمای ظهر بیرون آمد. او می خواست که به مقام سرار برود که از مدینه بر مسافت 3 مایل قرار داشت. همراه وی حضرت عمر، حضرت سعید بن زید، طلحه بن عبیدالله و گروهی مشتمل بر مهاجرین و انصار بود. او با ابو خیثمه انصاری که خالد فرستاده بود ملاقات کرد. وقتی چشم ابوبکر بر او افتاد، ازش پرسید ای ابو خیثمه چه خبر است؟ او عرض کرد که ای خلیفه رسول، خبر خوش است. خدا ما را بر یمامه پیروز گردانده است. راوی میگوید که حضرت ابوبکر سجده ریز شد. ابو خیثمه گفت که خالد برای شما نامه‌ای فرستاده است. حضرت ابوبکر و اصحابش سپاس خداوندی را به جا آورد. سپس فرمود مرا از جنگ بگو چطور بود؟ ابو خیثمه شروع به گفت که خالد چه کارهایی را انجام داده بود و چطور سفرهای لشکر خود را کرده بود و چطور مسلمانان هزیمت کردند و از آنان چه کسانی به شهادت پیوستند. حضرت ابوبکر انا لله و انا الیه راجعون خواندن گرفت و برایشان دعای مغفرت خواندند. ابو خیثمه افسود که ای خلیفه رسول صلی الله علیه وسلم، ما اهل روستا هستیم، آنان ما را مفتوح ساختند و با ما کاری کردند که شایسته نمی‌دانستیم. سپس خدا ما را بر آنان پیروز گرداند. حضرت ابوبکر فرمود رؤیایی را که دیده بودم از آن خوشم نمی آمد و این گمان در قلبم خطور کرد که قطعا
خالد با جنگ سختی روبرو می شود و ای کاش که خالد با آنها مصالحت نکرده باشد و آنها را روی لبه شمشیر نهاده باشد. بعد از این شهادت اهل یمامه حق زندگی کردن را ندارند. حضرت ابوبکر افسود به سبب مسیلمه کذاب رفیقانش 4 روز قیامت در آزمایش خواهند ماند، جز اینکه خدا آنها را نجات بدهد. بعد از این هیئت اهل یمامه همراه با حضرت خالد در خدمت حضرت ابوبکر شرف باریابی را یافتند. در مورد تعداد مقتولین نقل شده است که در این جنگ تقریبا 10,000 مرتد جانهای خود را باختند و در یک روایت دیگر تعدادشان 21,000 هم مذکور است، در حالی که 500 یا 600 نفر هم از مسلمانان شهید شدند. طبق بعضی از روایات مسلمانان که در جنگ یمامه شهید شدند تعدادشان 700 نفر، 1200 نفر و مطابق به یک روایت دیگر 1700 نفر بود. مطابق به روایت دیگر 700 نفر از جان باختگان این جنگ حفاظ قرآن بودند. صحابه کبار و حفاظ قرآن نیز شامل این شهیدان بودند و آنان از لحاظ جایگاه و رتبه در میان مسلمانان ارجح و اولا بودند و شهادت آن یک فاجعه بزرگ بود، اما شهادتشان موجب جمع‌آوری قرآن شد. از آن اسمای بعضی از شهیدان برداشته بدین قرارند: حضرت زید بن قطاب، حضرت ابو حذیفه بن ربیعه، حضرت سالم مولا ابو حذیفه، حضرت خالد بن اسید، حضرت حکیم بن سعید، حضرت طفیل بن عمرو دوسی، حضرت صائب بن نوام برادر حضرت زبیر بن عوام، حضرت عبدالله بن حارث بن قیس، حضرت عباده بن حارث، حضرت عباده بن بشر، حضرت مالک بن نوس، حضرت سراقه بن کعب، حضرت مان بن عدی خطیب رسول صلی الله علیه وسلم، حضرت ثابت بن قیس بن شماس، حضرت ابو دجانه، حضرت عبدالله بن عبدالله فرزند صادق و مؤمن رئیس منافقین عبدالله بن ابی سلول و حضرت زید بن ثابت خزرجی. نزدیک بعضی از مورخین جنگ یمامه در ماه ربیع الاول سال 12 هجری صورت گرفت و طبق دیدگاه بعضی مورخین دیگر این جنگ در سال 11 هجری صورت گرفت. اقوال مذکور را اینطور میتوان تطبیق داد که این جنگ در سال 11 هجری شروع شد و در سال 12 هجری به پایان رسید. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه بیان میکنند کسانی که ادعای نبوت دروغین را کرده بودند و افرادی که مسلمانان با آنها جنگیدند همه‌شان از دولت اسلامی سرکشی کرده بودند و علیه دولت اسلامی اعلام جنگ کرده بودند. مسیلمه در دوران پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به ایشان نوشته بود که مرا دستور داده شده است که نیمه از کشور عرب مال من است و نصف باقی مانده از آن قریش است. و بعد از درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم او والی ایشان علاوه بر این دو صحابه مدینه حبیب بن سعید و عبدالله بن وهب را به اسارت بود و میخواست که نبوت خود را به زور بر آنان تحمیل کند. عبدالله بن وهب ناشی از سخن وی را قبول کرد، اما حبیب بن سعید از پذیرفتن این دستور سرپیچی کرد. در نتیجه مسیلمه اعضایش را تکه تکه کرد، در آتش انداخت. همینطور مسئولین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را که در یمن تعیین بودند دستگیر کرد و بعضی از آنها را به شدت مجازات کرد. همینطور چبری نوشته است که اسود انسی نیز علم بغاوت را برافراشته بود و مسئولین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را اذیت کرد و دستور داد که از آنها زکات برده شود. علاوه بر این او بر حاکم صنعا شهر بن بازن که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برگماشتند تاخته بود، متعدد مسلمانان را تهدید کرد، چپاولگری کرد
فرمانروا را کشت و بعد از کشتن وی با همسر مسلمانانش به زور نکاح کرده. بنو نجران نیز بغاوت کرده و با اسود انسی همدست شدند و دو صحابی عمرو بن حزم و خالد بن سعید را از منطقه خود بیرون راند. از این وقایع معلوم می شود که مبارزه با مدعیان نبوت به این دلیل نبود که ادعای پیامبر از امت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و ادعای تبلیغ دین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می کردند، بلکه سبب به این علت با آنان جنگیدن، زیرا آنها شریعت اسلام را نسخ کردند و قوانین خود را اعلام می کردند و مدعی حکومت منطقه خود شدند و نه تنها مدعی حکومت منطقه خود بودند بلکه صحابه را نیز کشتند و به کشورهای اسلامی حمله کردند و علیه حکومت مستقر قیام کردند و استقلال خود را اعلام کردند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرماید که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رحلت فرمودند، اعراب مرتد شدند. حضرت عایشه رضی الله عنها وضعیت پر آشوب آن وقت را چنین بیان کرده است که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم از چشم از جهان فرو بسته بود و مدعیان دروغ کین نبوت آشکار گشته و برخی نماز را ترک گفته و خود را تغییر دادند بودند. در این وضعیت برهانی پدرم به عنوان خلیفه و جانشین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم انتخاب شد. پدرم با آن غم و اندوه روبرو شد که حتی اگر کوه با آنان روبرو شود آنان هم نابود می شد. حالا توجه کنید که کار یک آدم معمولی نیست که شرایطی که در آن حتی کوه سخت ها هم فرو می ریزد شجاعت و بردباری را به کنار نگذاشت. این استقامت از صدق ایجاد می شود و صدیقی از این استقامت نشان داد. ممکن نبود که دیگران این خطر را تحمل کند. در آن زمان همه صاحب زنده بودند. هیچ کس نگفت که حق من بود دیدن که آتش انگیخته است. چه کسی در این آتش بیفتاده؟ در این شرایط حضرت عمر رضی الله عنه دست خود را تحویل داده به دست حضرت ابوبکر رضی الله عنه بیعت کرد و سپس همه یکی پس از دیگری بیعت کردند. صدقش باعث شد این فتنه را فرو نشاند و آن اشرار را کشت. 100,000 نفر با مسیلمه بودند و درباره اباحت مسائل می داشت. اباحت یعنی چیزی در شرع جایز است، یعنی حلال. مردم به دلیل تخفیفش در مسائل اباحت به او ملحق می شدند. خیلی از کارهای خطا توجیه می کرد. در مورد این قبلا بیان شده است. به هر حال فرمود با دیدن اباحت او در دین به او می پیوستند، اما خداوند متعال از حمایت خود نشان داد و همه سختی ها را آسان کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند بر علما پوشیده نیست که زمان خلافت حضرت ابوبکر رضی الله عنه زمان ترس و رنج بود. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فوت کردند مصائب بر سر اسلام و مسلمانان اومدند. بسیاری از منافقان مرتد شدند و زمان مرتدین دراز شد و گروهی از تهمت زنندگان ادعای نبوت کردند و اکثر اعراب گردشان جمع شدند. حتی حدود 200,000 نفر از جاهل و بد اخلاق با مسیلمه کذاب ملحق شدند و فتنه ها فوران کرد و بدبختی ها زیاد شد و بلاها از دور و نزدیک احاطه کرد و بر مؤمنان زلزله شدیدی رخ داد. آنگاه همه مردم آزمایش شدن. موقعیت های وحشتناک و نگران کننده‌ای به وجود آمد. مؤمنان لاچار بودند، گویی اخترهای آتش در دلهایشان افروخته شده بود یا با چاقو ذبح شده بودند. گاهی از جدای خیرالبریه حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم و گاهی به علت این فتنه ها که به شکل آتش سوزان ظاهر شد گریه می کردند. از امنیت خبری نبود. فتنه‌گیران مانند سبزه که بر توده پلید
رویده پراکنده شدند. ترس و اضطراب مؤمنان بسیار زیاد شده بود و دلهایشان پر از رعب و بیقراری بود. در این شرایط حضرت ابوبکر به عنوان حاکم وقت و خلیفه خاتم النبیین انتخاب شد. رفتار و کردار منافقان و کفار و مرتدین وی را اندوهگین کرد. چنان گریه میکرد که گویی باران میبارد و اشکهایش مانند چشمه جاری میشد. برای اسلام و مسلمانان به درگاه خداوند دعا میکرد. از حضرت عایشه روایت نقل شده است که میگویند وقتی پدرم را خلیفه انتخاب کردند و خداوند به او امارت تفویض کرد، از ابتدای خلافت از هر سو فتنه و فعالیت مدعیان دروغین نبوت و قیام مرتدین منافقان را دید و با مصائب زیادی روبرو شد که اگر کوها با آن مصائب روبرو شده باشد خاک شده و فوراً به زمین بیفتد. اما او صبر پیامبران بخشش شده بود، به وی صبر پیامبران عطا شده بود. بالاخره یاری خدا رسید و پیامبران دروغین کشته شدند و مرتدان کشته شدند. بلا و بدبختی ها برطرف شد و کار حل و فصل شد و امر خلافت مستحکم شد و خداوند مؤمنان را از بلا نجات داد و ترسشان را به آرامش تبدیل کرد و دینشان را برایشان مستحکم ساخت و دنیایی برحق برپا کرد. صورت مفسدان را سیاه کرد و عهد خود را وفا کرد و به بنده خود حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه کمک کرد و سرداران یاغی و بت‌ها را نابود کرد و کفار را مرعوب ساخت که هزیمت خورده و رجوع کرده و توبه کردند و آن وعده خدای متعال بود و او از همه راستگویان راستگوتر است. پس توجه کنید که چگونه وعده خلافت با همه لوازم و در ذات حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه محقق شد. سپس درباره حضرت خالد نقل شده است که پس از اتمام جنگ یمامه هنوز در آنجا اقامت می داشت که حضرت ابوبکر به او نامه نوشت که به سوی عراق حرکت کند. در روایتی اومده است که حضرت علا بن حضرمی از حضرت ابوبکر رضی الله عنه کمک خواست. او به خالد بن ولید نامه نوشت که گفت که به سرعت از یمامه به علا کوچ کند و علا کمک کند. حضرت خالد رضی الله عنه نزد علا رسید و حوتم را کشت و سپس خود را با هم محاصره کردند. حوتم محله قبیله عبدالقیس است. خرما در آنجا فراوان وجود دارد. بعد از این حضرت ابوبکر رضی الله عنه به حضرت خالد دستور کوچ به سوی عراق داد. سوالی که در مورد ازدواج حضرت خالد با دختر مجاهد بن مراره مطرح می شود، از کتب تاریخ و سیرت معلوم می شود که حضرت خالد رضی الله عنه پس از اتمام جنگ یمامه و پیمان صلح با باقی ماندگان بنو حنیفه ازدواج کرده بود. به نقل از مورخین وقتی حضرت ابوبکر خبر این ازدواج را دریافت کرد، خشمگین شدند. اما وقتی حضرت خالد در نامه توضیح مفصلی داد، تمام خشم حضرت ابوبکر از بین رفت. حضرت خالد از مجاهد خواست تا دخترش را به عقد او در بیاورد. مجاهد از ماجرای لیله ام تمیم همسر مالک بن نویره و خشم حضرت ابوبکر از ازدواج حضرت خالد آگاه بود. گفت مدتی بمان مرا مورد خشم حضرت ابوبکر رضی الله عنه قرار بدهی و نمیتوانی خود را نیز از سرزنش حضرت ابوبکر رها کنید. اما حضرت خالد اصرار کرد و از او خواست دخترش را در عقد حضرت خالد در بیاورد. پس او چنین کرده. حضرت ابوبکر سراسر وقت در انتظار خبر یمامه بود. همیشه
و همیشه منتظر خبررسان حضرت خالد رضی الله عنه می بود. روزی عصر با گروهی از مهاجران و انصار در مکانی بود که با ابو خیثمه فرستاد. خالد را ملاقات کرد. در حالی که ابو بکر او را دید از او پرسید چه خبرها داری؟ گفت همه خوب است یا خلیفه رسول. خداوند مرا در یمامه پیروز کرده است و این نامه خالد در خدمت شماست. حضرت ابو بکر فی الفور در سجده شکر بجا آورد و فرمود درباره جنگ توضیح بدهی که چه اتفاق افتاد. در این باره روایتی قبل هم بیان شده است. پس ابو خیثمه در جزئیات جنگ بیان کرد، چطور خالد لشکر را سفرایی کرد، کدام صحابه شهید شدند و چگونه از عقب نشینی دشمن روبرو شدیم و دشمن ما را به چیزها آموختند که به خوبی نمی دانستیم. درباره ازدواج حضرت خالد رضی الله عنه نیز ذکر شد. حضرت ابوبکر به او نوشت ای پسر ام خالد، تو قصد ازدواج دارید؟ در این حال که هنوز خون 1200 مسلمانان در صحن تو خشک نشده است و مجاهد تو را فریب داده و مصالحت کرده است، با این که خداوند تو را بر آنان کاملا تسلط داده بود. وقتی که این سرزنش خلیفه رسول ابوبکر رضی الله عنه به دلیل مصالحت با مجاهد و از ازدواج با دخترش به خالد رضی الله عنه رسید، او در دفاع خود توضیح نوشت که من بعد از اتمام سعادت و ثبات دین ازدواج کرده بودم. من با دختر مردی ازدواج کردم که اگر از مدینه پیام فرستاده باشم امتناع نکند. ببخشید، ترجیح دادم که از جایگاه خود پیام بفرستم. اگر از این ازدواج راضی نیستید من آماده‌ام که این ازدواج را فسخ کنم. اگر آن را دوست ندارید من آماده هستم تا آن را برای شما انجام دهم. و در مورد تسلیت قربانیان مسلمانان، اگر غم و اندوه کسی میتواند کسی را زنده بماند یا مرده را شفا دهد، غم و اندوه من میتواند زنده ها را باقی بماند و مردگان را شفا دهد. من اینطوری حمله کردم که از زندگی ناامید شدم و به مرگ یقین کردم و در مورد فریب مجاهد توضیح میدهم که من عالم غیب نیستم. من در رأی خود اشتباه نکردم. هرچه اتفاق افتاد، من عالم غیب نیستم. من در رأی خود اشتباه نکرده بودم. هرچه اتفاق افتاد خداوند در حق مسلمانان بهتر کرده است. آنها را وارثان زمین قرار داد و عاقبت برای پرهیزگاران است. هنگامی که این نامه به دست حضرت ابوبکر رضی الله عنه رسید، خشم او فرو نشست و گروهی از قریش و آن که نامه حضرت خالد را آورده بودند نیز از طرف حضرت خالد رضی الله عنه عذرخواهی کردند. حضرت ابوبکر فرمود شما راست میگویید و توضیح و عذر حضرت خالد را پذیرفتند. بلکه انشاءالله آینده بیان خواهد شد. داستان مرتدین اینجا تمام می شود. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.